آقا رضا، دو تا سوال ماشي پایانی دارم. اگر امسال ماشي. برید المپیک، چه نتایجی رو برای تیم آذربایجان متصور هستید؟ خب الان شرایط دیگه شرایط نرمال نیست، آنورماله. در شرایط آنورمال شما اگه یه لاف بزنی یه دروغ میگی، الان هیچی، یعنی الان ما اعزام بشیم هممون اوت میشیم، توریستای خوبی میشیم اونجا، بعد میگردیم میگم خونمون اگه اخراجمون نکنن با این شرایط، با این تمرین، با این اوضاع، چون ما تو تیممون لژیونر هم داریم، ما به غیر از آذربایجانی یکی دو تا خارجی هم داریم، چون کشور آذربایجان کشور پرجمعیتی نیست، باشگاه کلاب و این چیزا زیاد نداره، بنابراین یه قوانینی در به اصطلاح بخش ورزششون دارن که میتونن لژیونر بگیرن، درشون پاسپورت صادر میکنن، پاسپورت لژیونری، و میتونن باهاش مسابقه، حالا در رشته‌های مختلف هست، در کشتی، در جودو، در بوکس، حتی اینجا بوکسور کوبایی، طرف سیاه‌پوست میگن کجای، میگه آذربایجانیه، میگم تو هم ترکی، میگه آره، دقیقا میخندیم، نایب قهرمان المپیک کوبایی و آذری صحبت میکنه، من انقدر سر به سرش میذارم میخندیم. به هر حال با این شرایط سخته و هیچی، اگر اوضاع ردیف بشه و همه چی به حالت عادی و نرمال برگرده، گرفتن مدال در المپیک بیشتر شرایط روحیه، شما وقتی از لحاظ روحی غلبه بکنی و اینا، تکنیک شما همیشه مثلا با همون تکواندو کارا با همونا داری مسابقه میدی و همیشه هم دستت بالا رفته، چرا در المپیک میبازن؟ چون دولت ها، مردم، خبرنگارا انقدر با اون ورزشکار و بازیکن فشار وارد میکنن، آقا طلا، آقا طلا میخوایم، آقا داری میرید مدال رو گرفتی دیگه، طرفو میکنن تو منگنه پرس میکنن. یکی از کارهایی که من میکنم، ورزشکار رو آزاد میذارم، دور و برش نمیذارم کسی بیاد، ده روز پایانی به سالن رسیدن به صحنه المپیک بزن و بکوب و برقص و اینا، تمرینات فشارش بسیار کم میشه و از لحاظ فکری روحی، از در واقع فکری به جنبه های روانی، به جنبه های روانی هم توجه.